از چکیده شاعر آوازدار راغونی، مظلوم میدانی که اینجا به دنیا آمده کار و پیکار دارند و از راغون استاده به خواننده های زمان این انشاءات بزرگ تقدیرساز را ترغیب می سازند. ای تاجیکی باننگ و آر، وی میلتی آوازدار، بشنو صدای کارزار، بازا که راغون انتظار. ای نژاد آل سامان، رهنما چون شید تابان، تاجیکی روی جهان را تکیهگاه و هم سرابان. افتخار آل سامان، ابن رحمان ابن رحمان. چون انوشیروان و حاتم، خیرخواه خلق عالم، از برای حفظ میهن جان سپاری همچو رستم. در جسارت مرد میدان، ابن رحمان ابن رحمان. پاک دل و پاک وجدان، هم سخن سنج و سخندان. در سیرت زیبا به صورت، بهتر از یوسف کنعان. افتخار آل سامان، ابن رحمان ابن رحمان. جنگ را خاموش کردی، جام وحدت نوش کردی. تاجیکی سرگشته را تو چون پدر آغوش کردی. مثل تو کم دیده انسان، ابن رحمان ابن رحمان. کارها ایجاد کردی، مملکت آباد کردی. خاطر پیر و جوان را شاد کردی شاد کردی. ای خدا بادت نگهبان، ای خدا بادت نگهبان. ابن رحمان ابن رحمان. ای تاجیکی باننگ و آر، وی میلتی آوازدار. بشنو صدای کارزار، بازا که راغون انتظار. گر زاده این کشوری، یا کارگر یا سروری، یا مرد یا که دلبری، بازا که راغون انتظار. گر از بدخشانی بیا، از سعد و ختلانی بیا، و از ملک شادمانی بیا، بازا که راغون انتظار. با ننگ و با آری بیا، بهر وطن یاری بیا. روزی که برق احیا شود، آباد ملکی ما شود. دشمن همه رسوا شود، بازا که راغون انتظار. این فضل رحمان را نگر، وین مرد میدان را نگر. غمخوار مایان را نگر، بازا که راغون انتظار. ایستگاه ناب راغون شهرت دنیا شود. می رسد روزی در اینجا کانی نور احیا شود. بخش می بخشد حیات تازه بهر تاجیکان، گرچه دیوار بزرگ پیش این دریا شود. می کنیم امروز اگر
اندیشه فردای خویش کشته امروزی ما را حاصلش فردا شود. دشمنان ملت و دولت نمیخواهند هیچ زابهای ما چنین نیروی نو پیدا شود. نابراغون می شود با ضرب دست تاجیکان بی اساس از روی ما گربارها دعوا شود. زنده باش ای ابن رحمان، مردی با ناموس آر، هر که قدر تو نداند عاقبت اعما شود. بهترین نعمت دنیا وطن است. حرف دلبند گوارا وطن است. مهر مادر وطن این هر دو یکی است. جای در دیده و دلها وطن است. هر کجا دور جهان سیر کنیم افتخار و سر بالا وطن است. بی وطن را نبود خاطر شاد، شادی و خرمی ما وطن است. این وطن مزرعه اجدادی ماست. با سمرقند و بخارا وطن است. نقش داغ وطن از دل نرود، حسرت آدم و حوا وطن است. مرده در خاک وطن آرام است. زنده را اوج تمنا وطن است. معرفت اصل وطنداری ماست. شیوه مردم دانا وطن است. در وطن بیشرفان بی وطنند. ننگ امروزه و فردا وطن است. یارب از بی وطنی دار نگاه، هستی مظلوم شیدا وطن است. آبادی وطن شرف خلق کشور است. شکرانه باید اینکه وطن ساز سرور است. هر ذره ز خاک وطن خاک جنت است. هر قطره ز آب وطن آب کوثر است. مهر وطن ز گوشه ایمان بندگی است. این حکمت از حدیث شریف پیامبر است. تنظیم رسم و عنعنه کار است بس ثواب، زیرا کسی که می کند اسراف کافر است. وحدت مرام مردم مهنت قرین ماست. خوش دولتی که وحدت ملت سراسر است. بیگانگان به معنی میهن رسیدند. ما را هنوز حس محل گاه بر سر است. از دست تاجیک آب و زمینش گرفتند. با جرم آنکه فطرت ما صلح پرور است. بیگانگان را چه فرق که وطن هست یا که نیست. با ننگ آر را وطن و جان برابر است. مردن برای حفظ وطن باشد افتخار. از بی وطن بودن به جهان مرگ بهتر است. مظلوم اساس مفهوم مادر وطن یکی است. مادر خود این وطن، وطن این همچون مادر است.